جستر اهل بیت قرآن مرکز نجات رسنگتو حسین مصیبت یانو بینس باید بیدید شما مرکز نجات دید شما نجات تانچشیم وقتی که حسین قدم مبارکی دید هردون پس انسان نجات تمتسنا آیا حسین دید شما انسان نجات بدن دید شما دیدوش این عددانون روایت یعنی هر انسان کلی ظرفی ذریعی که اهل بیت نه قرآن معرفت و درک شجرسی لیکن نتو انسان بودا دیچمی قدر مفهوم دسنا ده حسین مصیبت یعنی بینس پر پی دیچما یوم دسنا دیچشو نفیس دیچشو فانستان لیکن معرفت یاد بده انسان بود دیچشو فانستان تسمین جس طرح آخون چیز دعا دلتے شول خوب جسنا وقت کی دی چی کنا حاجات پورا چا نظرت کی دی چو پاک جگہ چی خوشتوں وقت کی متبرک انوات پر راشی جسنا جو جسنا چجویت پی جگ چیشن یا کوئی رب پاک مبوز وقت کی انسان لتی چمی معرفت جسنا کی تشو نفیس کویت کی تشو فانستان تسمین در رومال کنه دیچی مفتی ستم در رومال دو فان ستم جسمن بلکه دورانی حفاظت بسیار یکی از عالم دین مرجع فقیه کیف یخوشی بس قامت تجیت حسین مصیبت سندسنا ده حسین مصیبت یندین مویت چیما کلی رومال بگه جنب بس جغل یخص نظر از گیا مشید دسنا کفن کنه یم بودی روما کتم که ده عالم و سؤال بس آخر یران چیزو که حسین مصیبتی که تانس باید بده شما یرس یری کفن کنه یم باید دفن بزرنو وقتی که یا عالم یا فقیه یعنی هزار کتاب بسیار یعنی هزارها طلاب هزارها مؤمنات علوم قرآن علوم اهل بیت اسنا نشر بسرد تحریم تنصیو یعنی هزارها کتاب بسیو حتی ده عالم دین کو ده فقیر اسنا خدا 70 سال عمر تانس ده 70 سال عمر بیانو ده عالم ده فقیر سنجق اسنا پیشن قضا مصنده یعنی ده 70 سال قضا مصنده یدبید سنت یقود اسنا سنتیق بودت نیاری لای آخر یرا جون کافی میں نہ قبول شد پہ دے عالم بوزے نہ تقیو نہ عالم نہ فقیر نہ ہزارها کتاب بسو نہ ہزارها حسینیانا مدرسانا پرونا تربیتنا مومنین تربیت جندما بس حتی ما 70 سال عمر سنجقی کنا قضا مصوم سے زلت عزیزان دوست حسین مصیبت نسبت بی دیچمی قدر کلا دیچمی اهمیت کلا زلت کی تمام عجرون یون مالا توبجاتین یون ایک طرفین اما حسین مصیبت نسبت بی دیچمو جنبت بی در رومال بیوتی عظمت کو ایک طرفین یون حسین مصیبت نسبت بی چمان